جان برد وزیر خارجه کانادا در سخنرانی خود در مجمع عمومی ملل متحد سیاست استمالت و مماشات با رژیم آخوندها و گفتگوی بی‌نتیجه با این رژیم را در یک مقایسه با توافق مونیخ با فاشیسم هیتلری مورد حمله قرار داد و خواهان حفظ تحریم‌های شدید علیه این رژیم از سوی جامعه بین‌المللی گردید. جان برد گفت امروز 30 سپتامبر 75 سالگرد توافقنامه مونیخ است که آزادی چکسلواکی برای دلجویی از رژیم نازی قربانی شد. استمالتگران ادعا کردند که صلح زمانه ما را به دست آوردند. در واقع رها کردن اصول توسط آنها یک فاجعه برای جهان بود. برنده جایزه صلح نوبل الی ویزل، یکی از بازماندگان هولوکاست که در آشویتز زندانی شد، حتی به نحو محکمتر گفته است بی‌طرفی به ستمگر کمک می‌کند نه به قربانی. سکوت شکنجهگر را تشویق می‌کند نه شکنجه شونده را. گاهی اوقات ما باید دخالت کنیم. وقتی که زندگی بشر به خطر افتاده، زمانی که کرامت انسانی در معرض خطر است، مرزهای ملی و حساسیت‌ها بی ربط می‌شوند. جان برد در ادامه سخنان خود افزود گفتگو مهم است، بله، اما گفتگوی ما باید مقدمه‌ای برای عمل باشد و عمل باید به معنای دستیابی به نتایج و ایجاد تغییر باشد. نگاهی به اظهارات اخیر که از رژیم ایران می‌آید بکنید. برخی از ناظران نشانه‌های دلگرم کننده‌ای می‌بینند، اما سر و صدا تهدید به امنیت جهانی را حذف نمی‌کند. کلمات محبت‌آمیز، یک لبخند و تهاجم با جذابیت جایگزینی برای عمل واقعی نیست. ما از اصلاحات اگر و وقتی که صورت گرفت استقبال می‌کنیم. ما زمانی را که اصلاحات واقعی محقق شود می‌دانیم. آیا بهبود واقعی قابل اندازه‌گیری مادی در زندگی مردم ایران و در امنیت جهان وجود داشته است؟ نه هنوز. وزیر خارجه کانادا گفت ما رژیم را بر اساس عمل و نتایج آن قضاوت می‌کنیم. 5+1 تا به حال 5 دور مذاکرات رسمی با رژیم ایران در 2 سال گذشته داشتند. در حالی که همه می‌گویند جلسات مثبت بودند، این واقعیت باقی می‌ماند که ما هیچ گونه تغییر در اقدامات این رژیم را ندیده‌ایم. سال آینده هیچ چیز کانادا را بیشتر خوشحال نمی‌کند که تغییر در جاه طلبی های هسته‌ای رژیم ایران را ببینیم. تغییر در رکورد وحشتناک حقوق بشر آن و پایان دادن به حمایت مادی رژیم ایران از تروریسم. حالا زمان آن است که جامعه جهانی تحریم های شدید علیه رژیم ایران را به منظور اینکه مسیر متفاوتی در مورد برنامه هسته‌ای خود در پیش گیرد حفظ کند. مردم ایران خواهان صلح هستند و مردم ایران از سختی زیاد به خاطر حکومتشان رنج می‌برند. از سوی دیگر نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل نیز سیاست کوتاه آمدن و سازش در برابر رژیم را به خاطر خطر هسته‌ای آن به شدت به باد حمله گرفت. نتانیاهو با تجلیل از کوروش که 2500 سال پیش یهودیان را آزاد کرد و به پرستشگاه بازگرداند گفت روحانی هم مانند رؤسای قبلی جمهوری در رژیم ایران یکی از خدمتکاران وفادار به همین رژیم است. او دبیر شورای امنیت همین رژیم طی مدتی بود که مخالفان ایرانی را در برلین از پا درآوردند. 85 نفر را در مرکز یهودیان در بوینس آیرس کشتند. 19 سرباز آمریکایی را در خبر در انفجاری که در عربستان سعودی اتفاق افتاد از پای درآوردند. آیا ما باید واقعا باور کنیم که روحانی مشاور امنیت ملی در آن زمان چیزی درباره این حملات نمی‌دانست؟ معلوم است که مسئولان امنیتی رژیم ایران از بمب‌گذاری‌های بیروت خبر داشتند. بمب‌گذاری‌هایی که 241 تفنگدار آمریکایی و 10 چتر‌باز فرانسوی را کشت خبر داشتند. روحانی مذاکره کننده ارشد هسته‌ای رژیم ایران بود. تنها فرقی که بین روحانی و احمدی نژاد وجود دارد این است که احمدی نژاد یک گرگ در لباس گرگ، اما روحانی گرگی در لباس میش است.
و آمده است تا جامعه بین المللی را فریب دهد. روحانی هفته پیش پشت همین تریبون ایستاد و از دموکراسی در ایران ستایش کرد. از دموکراسی در رژیمی که مخالفان سیاسی را صد اعدام می کند، هزاران زندانی سیاسی را به زندان انداخته است، در جنایت‌های اسد در سوریه مستقیماً مشارکت دارد، دست در دست حکومتی است که علیه مردم خودش از سلاح شیمیایی استفاده کرد. نخست وزیر اسرائیل اضافه کرد، روحانی در حالی خشونت و تروریسم را محکوم می کند که رژیم ایران در 3 سال گذشته 25 عمل تروریستی را در خارج از ایران یا دستور داده یا برنامه ریزی کرده و یا خودش عامل این حملات بوده است. روحانی برهم زدن ثبات منطقه را محکوم می کند، اما رژیم ایران خود برهم زننده تعادل قوا در لبنان و یمن و کشورهای دیگر بوده و عوامل آن 2 سال پیش تلاش کردند که سفیر عربستان سعودی در واشنگتن را ترور کنند. در سال 2002 مچ رژیم ایران گرفته شد وقتی که داشت پنهانی یک تأسیسات سانتریفیوژ در نطنز را زیرزمینی می ساخت. همچنین در سال 2009 وقتی که به طور پنهانی در حال ساختن تأسیسات بزرگ هسته‌ای برای غنیسازی اورانیوم در یک کوهستان در نزدیکی قم بود. نتانیاهو افزود مشکل اساسی که رژیم ایران با آن مواجه است تحریم است. این حکومت از جانب مردم خود به خاطر تحریم‌ها تحت فشار زیادی است و اصولاً روحانی به همین خاطر انتخاب شده است. آنها حالا استراتژی لبخند و لفاظی درباره دموکراسی و بردباری را پیشه کردند تا تحریم‌ها لغو شود و مهمتر از آن رژیم ایران بتواند به اندازه کافی ساختارها و مواد هسته‌ای داشته باشد تا هر وقت اراده کند بمب اتمی بسازد. روحانی همان کسی است که خودش در کتابش که 2 سال پیش منتشر شد نوشت، در حالی که ما داشتیم با اروپایی‌ها در تهران مذاکره می‌کردیم، ما داشتیم تجهیزات را در اصفهان کارگزاری می‌کردیم. نتانیاهو در ادامه سخنان خود تلاش‌های دیپلماتیک که اوباما عنوان کرده بود را مستلزم انجام 4 کار از جانب رژیم ایران دانست که تحریم‌ها تنها بعد از انجام آنها بایستی لغو شود. اول، دست برداشتن از غنیسازی اورانیوم طبق قطعنامه‌های شورای امنیت. دوم، انتقال اورانیوم‌های غنی شده به خارج از ایران. سوم، کنار گذاشتن ساختارهای هسته‌ای در نطنز و عراق. و چهارم، کنار گذاشتن تمام فعالیت‌ها در نیروگاه آب سنگین که با هدف تولید پلوتونیوم طراحی شده است. نتانیاهو گفت وقتی راجع به رژیم ایران حرف می‌زنیم، هر چقدر فشار بیشتر باشد، شانس موفقیت هم بیشتر خواهد بود. نتانیاهو در سخنان خود در مجمع عمومی ملل متحد صراحتاً گفت اسرائیل اجازه نمی‌دهد دست رژیم ایران به سلاح هسته‌ای برسد و اگر ناچار شود به تنهایی با رژیم ایران در این رابطه مقابله خواهد کرد. به این ترتیب نتانیاهو به وضوح اعلام کرد که در صورت لزوم به اقدام نظامی علیه تأسیسات اتمی رژیم مبادرت خواهد کرد. به دنبال مداخلات رژیم آخوندی در مصر، دولت این کشور روابط جانگردی با رژیم آخوندی را به حالت تعلیق درآورد. به گزارش خبرگزاری فرانسه از قاهره، هشام زازو وزیر جانگردی مصر روز سه‌شنبه گفت رابطه های توریستی با رژیم ایران به خاطر دلایل امنیت ملی تعلیق شده است. پرواز توریست های ایرانی به مصر در زمان محمد مرسی رئیس جمهور معزول این کشور برقرار شد، ولی آنها اکنون با مخالفت های قوی از طرف سرویس های امنیتی به خاطر دخالت رژیم ایران در مصر روبرو شدند. خبرگزاری فرانسه از نگرانی کشورهای عرب خلیج فارس نسبت به سیاست مماشات غرب با رژیم آخوندی خبر داد. به گزارش خبرگزاری فرانسه، عبدالعزیز صغر رئیس مرکز تحقیقات خلیج فارس گفت کشورهای شورای همکاری در مورد ماهیت امتیازاتی که ممکن است به رژیم ایران داده شود ملاحظاتی دارند. صغر که از نفرات نزدیک به حلقه رهبری عربستان است پیشبینی کرد رژیم ایران به دنبال مداخله بیشتر در امور همسایگانش است.
وزیر خارجه بحرین بر ضرورت توقف مداخلات رژیم آخوندی در امور کشورهای منطقه تأکید کرد. خالد بن احمد آل خلیفه گفت اولین چالش ضرورت توقف دخالت رژیم ایران در امور کشورهای منطقه است. لذا بحرین و کشورهای شورای همکاری جمهوری اسلامی را به انجام اقدامات عملی و کارهای ملموس فرا می‌خوانند. به گزارش روزنامه کویتی از سیاست، وزیر خارجه بحرین مجدداً جامعه بین‌المللی را فرا خواند تا حزب الله لبنان را در لیست تروریستی قرار دهد. واتیکان از قصد خود برای بستن حساب‌های بانکی رژیم آخوندی و حکومت مالکی به جرم پولشویی خبر داد. به گزارش رویتر، بعد از آنکه ناظران مالی واتیکان متوجه نقل و انتقال‌های مشکوک از حساب‌های بانکی متعلق به سفارتخانه‌های حکومت‌های ایران و عراق در سال 2011 شدند، مقامات این نهاد مذهبی در صدد هستند تا به منظور جلوگیری از فعالیت‌های غیرقانونی و سوء استفاده مالی از نظام بانکی این کشور، حساب‌های این سفارتخانه‌ها را مسدود کنند. بسته شدن این حساب‌های بانکی احتمالاً در زمره توصیه‌های کلیدی بازبینی جامعه خواهد بود که پاپ فرانسیس، رهبر کاتولیک های جهان، اخیراً دستور اجرای آنها را صادر کرده است. چنین اقداماتی در راستای تلاش های جدید واتیکان به منظور ممانعت از وقوع فساد مالی که موجب خدشه‌دار شدن وجهه دینی واتیکان می شود صورت گرفته است. رویتر خاطر نشان کرد سفارتخانه های رژیم ایران و عراق در واتیکان از ارائه هر گونه توضیحی در مورد نقل و انتقال‌های مشکوک نقدی صورت گرفته خودداری کردند. استفان هدلی، مشاور امنیت ملی پیشین کاخ سفید، نسبت به هر گونه امتیاز دادن به رژیم آخوندی هشدار داد و تأکید کرد در برخورد با رژیم ایران باید بسیار محتاط بود. در گذشته ما تلاش کاذب و ناموفق زیادی داشتیم. مذاکراتی داشتیم که نهایتاً به هیچ جایی نرسید. هدلی که با تلویزیون فرانس 24 مصاحبه می کرد، تصور تغییر در رفتار رژیم با روی کار آمدن آخوند روحانی را بی مورد دانست و گفت نفر تصمیم گیرنده روحانی نیست، بلکه ولی فقیه است. لذا در صورتی که این رژیم از فعالیت‌های تسلیحات اتمی خود کوتاه نیاید، باید تحریم‌ها و تهدید به اقدام نظامی واقعی و معتبر را نگه داشت. مشاور امنیت ملی پیشین آمریکا در مورد سوریه نیز گفت باید مد نظر داشت و یادآوری کرد که پرونده سوریه نه در دستان روحانی بلکه در دستان قاسم سلیمانی و نیروی قدس است. آنها تسلیحات و نیرو در اختیار رژیم سوریه قرار می‌دهند. ما هیچ علامتی از این که رژیم ایران خواهان تغییری در نقش یا موضع خود در سوریه باشد مشاهده نکرده ایم. در جلسه مجلس ارتجاع علیرضا زاکانی گفت نباید در مورد رابطه با آمریکا دوچار خوشبینی زائد الوصف شد، چرا که در دوران سکانداری روحانی در سال 81 عقب نشینی کردیم و همه سانتریفیوژها را تعطیل کردیم، اما آمریکا ما را محور شرارت نامید. ما در این فضا پاسخگوی ریاست محترم جمهوری ایران به تلفن اوباما را ترحم به گرگی می جانیم که خوی درندگی دارد، اما دیگر هنر حمله و عمل مناسب با خوی خیش را از دست داده است. در حقیقت این راستی آزمایی جدیدی است که آغاز شده و به جای حرف درمانی نیاز به اقدام عملی از سوی آمریکا دارد. البته برخی افراد دولت و جریانات سیاسی نباید خوشبینی زائد الوصف داشته باشند و نخبگان و رهروان راه حضرت امام و رهبری انقلاب هم نمی باید دوچار قفلت گردند و از یک جا بارها گزیده شوند. در مبانی نظری برنامه چهارم توسعه با پذیرش نظام سلطه در زمان دولت جناب آقای روحانی عقب نشینی کردیم، ولی آمریکا ما را محور شرارت لقب داد.